سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ وای چه گل قشنگی، دست شما درد نکنه. ممنونم، مرسی. این گل تقدیم به همه دوستداران فیزیک. مرسی، ممنون. خب بریم ادامه کارمون. امروز میخوایم راجع به مقاومت حرف بزنیم، ببینیم مقاومت چه کمیتیه، چجوری تعریفش میکنیم، کجاها استفاده میکنیم از این کمیت و بعد رابطه بین سه کمیت مقاومت، شدت جریان و اختلاف پتانسیل یا ولتاژ رو توی قانونی به نام قانون اوهم بگیم. پس کار امروزمون اینه. اول ببینیم مقاومت الکتریکی با آر نشون داده میشه. همونطور که گفتیم همه کمیت‌های فیزیکی با یه علامت بودن. یه واحد داره بچه‌ها، واحدش اوهمه که علامتش نمیدونم، بچه‌ها میگن که شبیه کلاشاپو میمونه، یکی میگه نمیدونم شبیه حلزون میمونه. این خلاصه واحدشه، هر جوری که بلدین یادش بگیرید. واحد مقاومت الکتریکی شد چی؟ اوم. من با یه مثال خیلی ساده میخوام اینو به شما بگم. بچه‌ها از اسمش پیداست، مقاومت. مقاومت در برابر چی؟ در برابر عبور الکترون ها. یعنی اجازه حرکت راحت به ما نمیده. کجا حسش کردید اینو؟ تو خیابون وقتی ترافیک خیلی زیاده شما نمیتونین حرکت سریع داشته باشین، راحت عبور کنین، به موقع به مقصد برسین. مقاومت هم مثل اون ترافیکه داره عمل میکنه، اجازه عبور به حرکت به الکترون های ما نمیده، حرکت الکترون ها رو کند میکنه. هرچی مقاومت الکتریکی درون یه ماده بیشتر باشه، در حرکت الکترون ها و در واقع جریان الکتریکی هم چی میشه؟ کمتر میشه. اینجوری میتونیم بگیم اگه فرض کنید دوباره سیم رسانا رو ما بزرگ نمایی داشته باشیم، بزرگش کنیم، الکترون ها در زمان حرکت خودشون با اتم ها برخورد میکنن. هر برخورد الکترون به یه اتم یه مقدار از انرژیشو چیکار میکنه؟ کم میکنه و این باعث میشه که الکترون حرکتش هی مدام چی بشه؟ سخت‌تر بشه. حالا هرچی این اتم ها حرکت تندتری داشته باشن، یعنی دمای جسم بالاتر باشه، جنبش مولکولی بیشتر باشه، برخورده بیشتر میشه و در نتیجه شدت جریان چی میشه؟ پایین میاد. پس مقاومت الکتریکی یادتون باشه با شدت جریان همیشه رابطش معکوسه. ترافیک زیاد، سرعت ما کم، مقاومت بالا، سرعت ما پایین یا شدت جریان الکتریکی کمتر. و برعکس هرچی مقاومت بیاد پایین، ترافیک کم بشه، سرعت بیشتره، یعنی شدت جریان هم مقدار بیشتری رو داره. بچه اوهم از اینجا اومده. خوبه بگم اینم بدونین یه دانشمند آلمانی به نام زیمون اوهم اولین بار راجع به این کمیت صحبت کرد. معمولا واحدایی که استفاده میشه، مثلا حالا اگر میگین آمپر، اگر نمیدونم میگین ولت، اگر میگین اوم، همه اینا معمولا بر اساس اسم اون دانشمندی که اولین بار راجع به این کمیت صحبت کرده نامگذاری میشه و واحد گذاری میشه. مثلا در مورد اختلاف پتانسیل گفتیم واحدش ولت بود، در مورد شدت جریان واحدش آمپره. یادتون باشه بچه ها آمپر هم یه دانشمند فرانسوی بوده، واحدش رو به افتخار اون گذاشتن آمپر. پس این شد کمیت مقاومت الکتریکی. حالا چیزی که میخوام بگم بچه ها راجع به قانون اوهم، در واقع میخوام بین سه کمیت مقاومت، اختلاف پتانسیل و جریان براتون یه رابطه یا فرمول بگم. یه رابطه‌ای که ببینیم این سه کمیت توی مدار معین چه ارتباطی با همدیگه پیدا میکنن. اگر مدار شما یه مدار مشخص و ثابت باشه، تغییری تو اون مدار ایجاد نکنین، ولتاژ رو وقتی به جریان تقسیم میکنین به یه کمیتی میرسید که همون اسمش چی بود؟ مقاومت. پس فرمول قانون اوهم اینه بچه‌ها که R مساوی هستش با V به روی I، یعنی نسبت اختلاف پتانسیل به شدت جریان همواره توی مدار معین و ثابت یه مقدار مشخصیه. به اون مقدار مشخصه ما میگیم چی بچه ها؟ مقاومت. پس واحد مقاومت اوم، اختلاف پتانسیل ولت،
شدت جریان شد چی بچه ها؟ آمپر. دوباره بگم نسبت اختلاف پتانسیل به شدت جریان در یه مدار معین و ثابت همیشه یه مقدار مشخصیه بهش میگیم مقاومت. حالا نکته اینه اگر من توی مدار بیام ولتاژمو تغییر بدم، یعنی باتری رو عوض کنیم، مثلا اگه باتری 1.5 ولته بیشترش کنیم، 3 ولتیش کنیم یا بزرگتر کنیم، چه اتفاقی میفته؟ یادتون باشه بچه‌ها با افزایش ولتاژ جریان هم در مدار شما زیاد میشه. یعنی رابطه ولتاژ و جریان یه رابطه کاملا مستقیمه. اگر ولتاژ رو زیاد کنین، یعنی باتری قوی تری استفاده کنین یا تعداد باتری های بیشتری رو توی مدار استفاده کنین، حتما شدت جریان در اون مدار چی میشه بچه ها؟ زیاد میشه و در نتیجه این رابطه رو میگیم یه رابطه چی؟ مستقیم. اما نکتهش اینجاست که وقتی تو مثلا ولتاژ رو 2 برابر کردی، به جای یه دونه باتری 2 تا گذاشتی، جریان 2 برابر شد. خب این 2 برابر، اینم 2 برابر، 2 با 2 چی میشه بچه ها؟ میره. مقاومت همچنان ثابت میمونه. این اصل قانون چیه؟ اوه. یا مثلا من میگم حالا میام باتری رو کوچیک میکنم، باتری کمتری استفاده میکنم، تعداد باتری کمتری، ولتاژ رو اگر بیارید پایین، مثلا نصفش کنید، جریانتونم میاد پایین، نصف میشه. یعنی این دفعه یه دوم، ولی باز یه دوما یا نیما با هم از صورت و مخرج خط بخوره، مقاومت الکتریکی بازم یه مقدار چی میشه؟ ثابت میشه و تغییر نمیکنه. این در واقع قانون اومه. بیان قانون اوم به شما اینو میگه. ولی یادتون باشه شماها در مورد مقاومت بچه‌ها ما چند تا چیز رو میتونیم بگیم. هر سیم رسانای هر چقدر رسانای بیشتری داشته باشه، یعنی رسانای بهتری باشه، مثل مس یا نقره که معمولا ما توی سیمکشی‌های ساختمون ازش استفاده میکنیم، این باعث میشه که مقاومت الکتریکی بیاد پایین، یعنی حرکت الکترون ها چی باشه؟ سریعتر باشه. اما وقتی شما یه ماده نارسانا قرار میدین، مثلا حالا سیم یا انقدر رسانایی بالا نیست، یه سیم مثلا از جنس آلومینیوم استفاده میکنید، دیگه حرکت الکترون هاتون به اون سرعت قبل نیست، یه مقدار حرکت چی میشه؟ کمتر و کندتر میشه و مقاومت در واقع چی میشه؟ بالاتر میره و بیشتر میشه. این میشه مفهوم مقاومت. در مورد مقاومت الکتریکی ما همه اجزایی که توی مدار به کار میبریم دارای مقاومت هستن. همونطور که گفتیم حتی یه سیم رسانا باز یه مقدار کمی مقاومت رو داره، حتی اگر از جنس مس باشه. اما میتونیم خودمون توی یه سری از مدارهای معین برای که جریان رو کم کنیم بیایم مقاومت الکتریکی، یعنی یه سری مقاومت‌های الکتریکی که ساخته شده برای مدارهای معین به کار ببریم، سر راه مدارمون بذاریم، خودمون بتونیم کنترل کنیم چی و بچه‌ها؟ جریان رو. یعنی با افزایش مقاومتمون جریان رو بیاریم پایین. پس یادتون باشه مقاومت با جریان میتونه رابطه چی داشته باشه؟ معکوس. هر چقدر مقاومت رو زیاد کنیم جریان کمتر میشه. ما برای یه سری مدارها اگر جریان زیادی ازش عبور بدیم ممکنه اصلا دستگاه ما آسیب ببینه. پس میان یه سری مدار میسازن، شما شاید دیده باشید یه استوانه های کوچیکه روش یه سری خطوط رنگی، بر حسب اینکه این رنگ ها چی هستن مقاومت شما از روی اون رنگ ها میتونید یا حلقه های رنگی که روشه تعیین کنین و اندازه بگیرید و به این ترتیب مقاومت رو بذارین توی مدارتون، از زیادش کنین مقاومت رو و جریان اون مدار رو بیارین پایین، بتونین کنترل داشته باشین روی دستگاه که چه مقدار جریان به اون اندازه که شما میخواین از اون مدار چی بشه؟ عبور کنه. لایک، کامنت، سابسکرایب منو یادتون نره این کارا رو انجام بدین، منو حمایت کنین. دیگه حمایت شما و کامنت هایی که میذارین باعث میشه که من راهمو ادامه بدم، بدونم چی بیشتر به شما بگم، ایراد شما چیه، اونو بیشتر انجام بدین. ممنونم. خدا نگهدار. انیه